قبل از اینکه شروع کنیم رک بگم این حرف قرار حال آدم‌هایی رو که دنبال توجیه و تسکین روحیان خراب کنه. ولی اگه دنبال حقیقتی حتی کوچیک، این چند دقیقه شاید یکی از واقعی ترین مواجه‌های زندگیت باشه. چرا از خودمون میترسیم؟ ما آدم‌ها از خیلی چیزا میترسیم، از فقر، از تنهایی، از آینده. ولی عمیق‌ترین ترسمون یه چیزه، تماشای خودمون، بدون هیچ فیلتر و توجیهی. چیزی که ازش فرار میکنیم دنیا نیست، خودمونیم. گاهی این فرار با کار زیاد پنهان میشه، گاهی با سرگرمی، گاهی با انگیزه نما و محتوای موفقیت، اما تهش یه چیز ثابت میمونه: ما با خودمون رو راست نیستیم. دروغ‌های ظریف. دروغ‌های واقعی اونهایی نیستن که به بقیه میگیم. اونا سطحی هن. خطرناکترین دروغ‌ها اونهایی هن که آرام، عمیق و بدون صدا در ذهنمون میچرخن و تبدیل به واقعیت میشن. از فردا شروع میکنم، الان زمانش نیست، تو این شرایط نمیشه، یا حتی بدتر، من همینم. ما با همین جمله آخر من همینم خودمون رو زندانی میکنیم. صداقت یعنی کندن، نه گفتن. خیلی فکر میکنن صداقت با خود یعنی اینکه بگی چی رو دوست داری یا چی رو نه، یا بگی من آدم صادقیم. نه، اینها فقط کلماتن. صداقت وقتی شروع میشه که مجبور میشی لایه‌هایی رو از وجودت بکنی که سالها بهش تکیه دادی. صداقت یعنی بپذیری تو تنبلی، تو از شکست میترسی، تو از قضاوت بقیه میترسی، تو بهانه میسازی، تو خودت رو خیلی وقتا نابود میکنی فقط برای اینکه مسئولیت چیزی گردنت نیفته. و عجیب‌تر این که پذیرفتن این چیزا آزادت میکنه، نه نابود. لحظه فروپاشی. اگه دقت کرده باشید در زندگیت لحظه کمی بوده که واقعا بیدار شدی. لحظاتی که انگار چیزی درونت فرو ریخت. لحظاتی که گفتی بسته، این دیگه من نیستم. همون لحظه های صداقتن. نه اینکه تغییر کامل ایجاد کنن، نه، ولی مسیر رو عوض میکنن. این صحبت های بعدی قرار نیست اون لحظه رو برای تو بسازه. هیچ محتوایی هم نمیتونه، اما میتونه کمک کنه یه چیزی رو ببینی. تو سالهاست با خودت بازی میکنی و از یه جایی به بعد این بازی دیگه جواب نمیده. چطور شروع کنیم؟ نه با برنامه ریزی، نه با انگیزه، نه با هدف گذاری های عجیب. تنها نقطه شروع اینه که برای اولین بار یه جایی در ذهنت به خودت بگی باشه، این منم، با تمام ضعف‌ها، ترس‌ها و چیزهایی که ازشون خجالت میکشم. پذیرفتم. وقتی این اتفاق بیفته، حتی کوچیک، یه تغییر عجیب شروع میشه، نه بیرون بلکه از داخل. پایان. در نهایت صداقت با خود یک مسیر تمیز و شیک نیست. بیشتر شبیه کندن یه زخم قدیمیه. درد داره، اما بعدش نفست راحت میکشی. نفس راحت میکشی. اگه میخوای ادامه این مسیر رو تجربه کنی، اینجا بمان. چون اینجا نه قرار نقش بازی کنیم، نه قرار قهرمان بسازیم. قرار خودمون باشیم، بدون سانسور، بدون توجیه.